سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله گر بازارهای مالی. با شما هستیم با ادامه دوره جامعه بازار کریپتوکارنسی. در این قسمت قراره که در خصوص اصطلاحات و برخی از مفاهیمی که در بازار کریپتوکارنسی استفاده میشه در خدمت شما باشیم که توی بازار خیلی میتونه کاربرد داشته باشه و شما به عنوان کسی که توی این حوزه پا گذاشتید باید به طور کامل با این اصطلاحات آشنا بشید. اصطلاحات مهم رو بیشتر در موردش صحبت میکنم و بیشتر در موردش مطلب میگم. اصطلاحاتی که در حد خیلی کوچیک باید بدونید رو زیاد واردش نمیشم، چون میتونه باعث سردرگمی شما بشه. خب در بازار کریپتوکارنسی یکی از اصطلاحات و یکی از کلمه‌هایی که زیاد میشنوین و برای کسانی که تازه کار هستن یه مقدار میتونه فهمیدنش سخت باشه، مفهوم بلاکچین هستش. در بازار کریپتوکارنسی ما اصطلاحات بلاکچین رو خیلی استفاده میکنیم که به اصطلاح بلاکچین از دو کلمه بلاک و چین استفاده. خود چین معنی زنجیره و اتصال رو داره که این دو کلمه در کنار هم مفهوم زنجیره های بلوک اطلاعاتی رو میده. فضایی هستش توی کریپتوکارنسی که اطلاعات در یک الگوریتم فضایی آورده شده که به صورت بلاکچین داره کار میشه و به صورت بلاکچینی هستش. ببینید اگر بخوام یک مثال بزنم که متوجه بلاکچین بشید، ببینید فضاهای مجازی و فضاهای حالا سوشال میدیا مثل اینستاگرام میتونن به عنوان یک مثال خوبی برای بلاکچین باشن. اگر من یک عکسی رو توی صفحه مجازی خودم شیر بکنم و این رو افرادی که توی این فضا هستن ببینن، این عکس توسط همه افراد دیده شده و این اطلاعات رو همه دارن. دقت کرده باشید خب یه سری از عکس‌های آدمای مشهور هم این اتفاق براشون میفته و توی فضای پخش میشه و دیگه بعد از اون این اطلاعات در دسترس همه هست. فضای بلاکچین هم همینه. وقتی که اتفاقی میفته به صورت زنجیره‌وار این اطلاعات بین تمام بلاک ها که به صورت زنجیره‌ای به هم وصل هستن این دیتا ارسال میشه و این فضا وجود داره. یه جورای خیلی ساده هم من براتون اینجا نوشتم توی خط دوم، توی پاراگراف دوم، که بلاکچین به طور خلاصه شده نوعی سیستم ثبت اطلاعات و گزارشات که تفاوتش با سیستم‌های سنتی اینه که توی سیستم‌های سنتی اطلاعات به صورت خیلی سنتی روی کاغذ و دفتر یادداشت میشد و امکان اینکه دستکاری بشه وجود داره، ولی توی بلاکچین چون که این توزیع و این دیتا بین همه پخش میشه، امکان هک شدن یا حذف شدن یا دستکاری خیلی پایینه و تقریبا نزدیک به صفره. این مفهوم و معنی بلاکچین بود که خدمتتون خیلی ساده گفتم. بیشتر از اینم نیازی نیستش که شما در مورد با بلاکچین بدونید. اگر دوست داشتید میتونید یه سرچ در موردش داشته باشید یا متنایی که براتون روی پاورپوینت گذاشتم رو استاپ بکنید و کامل بخونید. مفهوم بعدی که باید یک دیدگاهی در موردش داشته باشید نوده. اگر برگردیم سراغ حرف قبلیمون و المان قبلیمون که بلاکچین بود، این اطلاعات بین یه سری سرورها به اشتراک گذاشته میشن و یک سری سرورها وظیفه ذخیره این اطلاعات رو دارن که به این سرورها نود میگن. من براتون یک عکس هم آوردم که این تصویرسازی خیلی قشنگتر براتون اتفاق بیفته که معنی نود رو بفهمید. باز همون مثال شبکه‌های مجازی رو میزنم. ببینید اگر هر فردی برای خودش به صورت مجزا یک پروفایلی داشته باشه، ما بی نهایت پروفایل داریم، و اگر یک پیغام یا یک عکس به اشتراک برسه، این نودها که نودها خود ما هستیم به صورت یک سرور این دیتا رو ذخیره میکنه و اگر یکی از این نودها بگه که من این اطلاعات رو ندیدم چون بقیه دیدن، نمیتونه خودش رو اثبات بکنه و اینجوری میشه که اطلاعات بین نودها توی فضای بلاکچین
پخش میشه. نودها معمولا توی کشورهایی هستن که خب توی اکثر کشورها هستن و یک سری سیستم ها و یک سری کامپیوترهای خیلی بزرگی هستن که تمام اطلاعاتی که توی بلاکچین هست روی اونا ذخیره سازی شده و حتی اگر یکی از اینها هم بسوزه یا از سیستم بلاکچین خارج بشه، چون که نودهای دیگه‌ای وجود دارن، این اطلاعات همچنان هست و بلاکچین کار میکنه. زمانی بلاکچین نابود میشه که کامل تمام نودها یا بیشتر از 70-80% نودها از بین برن. یا بذارید اینجوری بهتون بگم که خب همه افرادی که توی ایران هستن، خیلی فعل بداهه این مثال برای من اومد، به طور مثال حافظ رو میشناسن. زمانی حافظ از ذهن همه پاک میشه که تقریبا اکثر آدم هایی که توی حالا حافظ رو میشناسن که تو دنیا هم هستش از بین برن. خب این اتفاق خیلی نادر هستش که این اتفاق بیفته. پس نودها همون سیستم هایی هستن که دارن این دیتا رو ذخیره میکنن. باز هم همینجوری که خدمتون گفتم میتونید استوب بکنید و این مطالب رو بخونید. این پاورپوینت و پی دی اف رو هم میتونید بگیرید و من میتونم بهتون بدم که خیلی راحت بتونید جزوه رو پرینت بگیرید و برای خودتون اگر نوتی میخواید یادداشت بکنید انجام بدید. مطمئن باشید که توی یادگیریتون خیلی تاثیر گذاره. هش چیه؟ ببینید این اطلاعاتی که اجازه بدید برگردم، این اطلاعاتی که بین نودها و در فضای بلاکچین هستش. خب توی فضای بلاکچین و نودها اینها رمزگذاری شده است. این که چه کسی بیت کوین داره، این بیت کوین از کجا اومده، از کدوم ولت رفته به کدوم صرافی یا هر چیز دیگه، یا تمام تراکنش هایی که اتفاق میفته با استفاده از رمزگشایی و رمزگذاری اتفاق میفته که به اصطلاح ما این رمزها رو هش میگیم. و من اینجا براتون حالا گفتم که هش در بلاکچین توسط الگوریتم خاصی انجام میشه که خب انواع اقسام الگوریتم ها رو داریم. خب من اینجا براتون به طور مثال آوردم که هش بیت کوین توی الگوریتم SHA 256 هستش که یه سری روابط ریاضی سنگین هست و میاد تراکنش‌ها و تمام اتفاقاتی که توی بلاکچین میفته رو رمزگذاری میکنن و ماینرهایی که توی بازار هستن و ماینرهایی که توی شبکه هستن وظیفه رمزگشایی رو دارن که خب سیستم‌های خیلی قوی هستن که خیلی با قدرت میان این رمزها رو باز میکنن و خب در قبالش یک پولی رم دریافت میکنن دیگه. خب الگوریتم میتونه تغییر بکنه و این هش رو هم به همین صورت تغییر میکنه. دقت داشته باشید که وقتی که یک تراکنشی انجام میدید، حالا بین بانکی، براتون یک کد رهگیری میاد. یعنی وقتی که من یک پولی رو واریز میکنم برای یک سایتی یا فرد دیگه، یک کد رهگیری یا کد ارجاع دارم که با استفاده از این کد میتونم خیلی راحت اثبات بکنم که این تراکنش انجام شده و از کجا به کجا رفته. هش ها هم همین کار میکنن. من میتونم بهتون برم یه لحظه نشون بدم که چند تا هش رو بیارم که متوجه بشید که از روی هش و از روی این اعداد و رمز نگاری ها وقتی که رمزگشایی میشن یا برعکس خیلی اطلاعات به صورت دیتیل اتفاق افتاده و شما میتونید خیلی مسائل رو برای خودتون پیگیری بکنید. اجازه بدید یک لحظه براتون یک مثال بیارم. خب دقت داشته باشید که در بلاکچین ترون من اومدم و دارم نگاه میکنم و هش ها رو شما دارید میبینید. سمت چپ هش ها هستن که دارید میبینید دیگه، از اعداد و حروف تشکیل شدن و اگر من بزنم روی یکی از این تراکنش ها یه مقدار طول میکشه، ولی نگاه بکنید میگه که هشش یعنی اون کد رهگیریش این عدد هست و ساکسسفول شده، به طور موفق کار انجام شده از مبدأ به مقصد و مبدأش میشه این کیف پول، مقصد میشه این کیف پول. مقدار تراکنش رو بهتون نشون میده که 1 ترون بوده و تمام مشخصات دیگه، حتی زمان تراکنش، تایمش، اون عدد بلوکش که کدوم بلوک توی بلاکچین
این ترانزکشن و این تراکنش انجام شده. خب بریم سراغ کار خودمون. پس هش ها رو متوجه شدید، در همین حد و اندازه کفایت میکنه. بریم سراغ معنی و مفهوم بعدی که هاوینگ هست که احتمالا خیلی شنیده باشید. من براتون یه عکس اینجا آوردم که خب اگر عکس یه مقدار ناواضحه ولی ببینید عدد قبل 25 50 بوده که برای سال 2009 بوده. هر 4 سال یک بار در الگوریتم بلاکچین بیت کوین یک کدی نوشته شده، یک رویدادی هست که میاد عرضم به حضورتون که ماینرهایی که دارن رمزگشایی میکنن بلاکچین بیت کوین رو که تراکنشاشون رو انجام بدن، میزان کاری که باید انجام بدن که در قبالش یه بیت کوینی میگیرن که بهش میگن ماین کردن بیت کوین، این نصف میشه. پس بخوام خیلی ساده تر بگم، جایزه ماینرهایی که توی شبکه بلاکچین بیت کوین دارن ماین میکنن و بیت کوین دریافت میکنن هر 4 سال یک بار نصف میشه. خب ما یه سری بیت کوین داریم که هنوز ماین نشدن و یه سری ماینر توی شبکه داریم که اینها میان بیت کوین ها رو ماین میکنن. بر اساس الگوریتم بیت کوین هر 4 سال یک بار این ماین مقدارش نصف میشه. نگاه بکنید سال 2012 به طور مثال اگر یک ماینر میتونست 25 تا در ماه یا در سال بیت کوین ماین بکنه، در سال 2016 یعنی 4 سال بعدش همون ماینر 12.5 بیت کوین میتونه ماین بکنه، به خاطر اینکه بر اساس کدی که نوشته شده یا الگوریتمی که بیت کوین داره این اتفاق میفته. خب این یک ذهنیت فوق العاده ای هستش که آقای ساتوشی ناکاموتو، کسی که بلاکچین و الگوریتم بیت کوین رو نوشته که تا به الان ناشناس هم هستن ایشون، یعنی مشخص نیستش که چه فردی هستن از نظر وجود خارجی که کی هستن. حالا ایمیلشون هستش که ایمیل فرستادن ولی از نظر هویتی مشخص نشده هنوز که اصلا. البته که یه سری شکایت ها و یه سری دادگاه ها داشتن که چند نفر ادعای این رو کردن که ساتوشی هستن ولی ثابت نشده. ولی ایشون بلاکچین بیت کوین رو جوری طراحی کرده که این اتفاق میفته و اتفاق فوق العاده ای هم هستش که توی سال 2020 دوباره این مقدار بیت کوین هایی که ماین میشه نصف 4 سال قبلشه و به همین صورت در سال 2024 نصف و در سال حالا 4 سال بعد از 2024 میشه 2028. و خب این امکان رو میده که در گذر زمان عرضه و استخراج بیت کوین، بذارید دونه دونه بگم، استخراج بیت کوین کمتر میشه، پس عرضه بیت کوین کمتر میشه، از اون ور تقاضا اگر ثابت بمونه قیمت بیت کوین باید گرون میشه، به خاطر اینکه مقدار ماینرهایی که باید بیت کوین های حالا به مقدار ثابتی رو که مثل قبل بوده، سال قبل بوده، استخراج بکنن باید بیشتر باشه. هزینه ها میره بالاتر، هزینه کارگر، هزینه برق، هزینه ماینر و اینا میره بالاتر، پس ارزش ذاتی بیت کوین هم میره بالاتر. در حال حاضر که این ویدیو داره ضبط میشه فکر میکنم نزدیک به 40 روزه که از هاوینگ بیت کوین گذشته و هاوینگ موفقیت آمیز اتفاق افتاد و خودش به صورت اتوماتیک این تغییر رو انجام داد و خیلی مهمه که موفقیت آمیز باشه. تأثیرش رو چجوری میذاره؟ تأثیرش رو تو بلند مدت میذاره، یعنی همون لحظه بیت کوین معمولا گرون نمیشه، معمولا توی بازه زمانی 6 ماهه یا 8 ماهه این اتفاق میفته. به طور مثال هاوینگی که در سال 2020 افتاد بعد از 1 سال فکر میکنم اگر اشتباه نکنم 600% تونست بیت کوین رو رشد بده و خب این خیلی فوق العاده است. از سال 2020 تا الان هم که خب خیلی بیت کوین رشد کرده و هاوینگ یکی از اتفاقاییه که شما میتونید قبل از هاوینگ خریداتون رو انجام بدید و موقعی که هاوینگ اتفاق میفته
سود خوبی رو ببرید. پس معنی و مفهوم هاوینگ رو متوجه شدید. الگوریتمی که توی بیت کوین هستش، طراحی که سازندش انجام داده و تقریبا توی ارزهای دیگه به این صورت نیستش که بخواد این کار اتفاق بیفته. خب در مورد با هارد فورک صحبت بکنیم. اجازه بدید که بهتون بگم هارد فورک چیه. ببینید، من قبل از اینکه هارد فورک رو بگم باید یه مقدار ذهن شما رو بازتر بکنم در مورد با بلاک چین. هر ارزی که توی بلاک چین میبینید، یا بهترش بگم که هر کوینی که توی بازار کریپتوکارنسی هست، بلاک چین و الگوریتم و ساختار برنامه نویسی خودش رو داره. بیت کوین برای خودش بلاک چین داره، اتریوم برای خودش داره و ریپل برای خودش بلاک چین خودش رو داره، ترون برای خودشه و اینا هر کدوم سازوکار و بلاک چین خودشون رو دارن و شبکه خودشون رو دارن. اگر هر ارزی یا هر کوینی بیاد یک تغییرات اساسی توی شبکه خودش انجام بده، تغییرات اساسی ها که حالا توابع هشش رو بخواد تغییر بده، یا بخواد مثلا دارم میگم سرعت تراکنشش رو ببره بالا، امنیتش رو ببره بالا، این هارد فورک میتونه این باشه که بیاد تعداد ارز رو تغییر بده و خیلی اتفاقای دیگه. ما اصطلاحاً بهش میگیم هارد فورک که یکی از سخت ترین تغییرات الگوریتمی هستش که توی بلاک چین اتفاق میفته برای اون ارز، که میتونه موفقیت آمیز باشه، میتونه موفقیت آمیز هم نباشه. اگر موفقیت آمیز نباشه، ارزش اون کوین به شدت میاد پایین و میتونه باعث نابودیش بشه. ولی اگر این تغییرات که میتونه بهینه‌سازی توی امنیت، بهینه‌سازی توی تراکنش ها، توی سرعت، توی تعداد، توی خیلی مسائل دیگه باشه، اگر موفقیت آمیز باشه میتونه خیلی ارزش اون ارز رو بیشتر بکنه. من اینجا براتون عکس اتریوم رو آوردم، لوگوی اتریوم که خود اتریوم حاصل هارد فورک اتریوم کلاسیک بوده. یعنی در ابتدا ما یک اتریوم کلاسیکی داشتیم که خب سازندش اومد یک تغییری داد روی الگوریتمش و اون رو به اتریوم امروزی تبدیل کرد. خب گفتم خالی از لطف نیست که با ایشون هم آشنا بشید. ایشون خالق بلاک چین اتریوم هستن، کسی که اومده و اتریوم رو ساخته با تیم خودش که آقای ویتالیک هستش، که خوبه که کم کم با شخصیت‌های بازار کریپتو هم آشنا بشید. پس این هم در مورد با هارد فورک. ما هارد فورک های خیلی زیادی داشتیم، میتونید در موردش سرچ بکنید، استاپ بکنید، این مطالب رو بخونید که خیلی میتونه براتون مفید باشه. و بعد از هارد فورک ما سافت فورک رو داریم که یک مقدار از هارد فورک ضعیفتره. تغییرات جزئی که در بلاکچین اتفاق میفته و اونقدر مثل هارد فورک سخت و دشوار نیست. ببینید عزیزان برنامه نویس و عزیزانی که توی سیستم بلاکچینی کار میکنن و یک کوینی رو میارن بالا، اگر بخواین یک سری تغییرات کوچیک بدن توی قسمت بلاکچینی، دیگه هارد فورک نیست، میان یه آپدیتی میدن و به این آپدیت که نسخه جدید هستش و یه تغییرات کوچیکی هستش که حالا براتون نوشتم اینجا که چی میتونه باشه، بهش میگن سافت فورک، که باز هم این در قیمت اون کوین میتونه تاثیر داشته باشه. پس با مفهوم هارد و سافت فورک هم آشنا شدید. بریم برای اسلاید بعدی که معنی و مفهوم بازار یک طرفه و بازار دو طرفه است. در ویدیویی که در ابتدا ضبط شد که اومدیم در مورد با بازارها و انواع بازار رو صحبت کردیم، یه مقدار اشاره کردیم که بازار یک طرفه چیه، بازار دو طرفه چیه. ببینید همون ابتدا خدمتون گفتم دیگه، ما یه سری بازار داریم که شما یک ارزی رو میخرید، گرون میشه، گرونتر میفروشید و سود میکنید و اگر که اون کالایی که خریدید که ارزون بشه، شما نمیتونید سود بکنید و عملا ضرر کردید.
ولی توی بازار دو طرفه شرط کمی متفاوت است. اجازه بدید روی متن بخونم. در این بازار امکان فروش سهام که آنها را در مالکیت خود نداریم وجود دارد. یعنی چی؟ یعنی یه جور معاملات قراردادی هست. یعنی شما میاید با صرافی خودتون، بروکر خودتون وارد قرارداد میشید، دیگه بحث مالکیت نیست. میاید قرارداد میبندید که این سهام، این ارز میتونه مثلا در بازه زمانی انقدر که میتونه از 1 ثانیه باشه تا نمیدونم 1 سال یا 2 سال، حالا زیادم نمیتونه طولانی باشه قرارداد، چون این قراردادها هر بازه زمانی 1 ثانیه بهتون میگم جلوتر برای شما هزینه داره. میتونید وارد قرارداد بشید و عرضم به حضورتون که کسب درآمد بکنید. برای اینکه این مفهوم رو متوجه بشید، من یک بار باید قرارداد رو بهتون بگم که به چه صورت کار میکنه و متوجه بشید. ببینید، من میام دیدگاه این رو دارم که ما تا 4 ماه آینده، اصلا بذارید 1 سال رو بهتون بگم، من یک تحلیلگر هستم، میام بازار رو تحلیل میکنم و پیش بینی میکنم که تا 1 سال آینده به طور مثال بذارید بگم چی، مثلا خودرو خوبه، فکر میکنم خودرو ارزون میشه. خودروی 206، ببخشید یه مقدار بد خط هستش، در حال حاضر نمیدونم، بذارید استاپ بکنم قیمتش رو در بیارم. خب من چند جا سرچ کردم، قیمت نتونستم در بیارم، ولی اگر قیمت 206 حالا تیپ 2 یا تیپ 2 که دیگه نداریم، تیپ 5 دیگه نداریم، 700 تومن باشه، 700 میلیون باشه، من پیش بینیم اینه که سال آینده، حالا تحلیلگرم دیگه، به طور مثال به خاطر حالا بقیه قضایای فاندامنتال و هر چیزی که هست، من پیش بینیم این که خودرو ارزون میشه و میتونم سال دیگه 206 رو داشته باشم مثلا با 350 میلیون. میدونم که این اتفاق مثلا دارم میگم میفته. حالا من دارم مثال 206 رو میزنم، شما میتونید بیت کوین، اتریوم، هر ارز و هر کالایی که دوست دارید رو تو ذهن خودتون نگه داشته باشید. من میام چیکار میکنم؟ از یکی از دوستهام یا صرافی میگم که بیا یه دونه به من 206 بده، من 1 سال بعد بهت این 206 رو برمیگردونم، وارد قرارداد میشم با صرافی یا دوستم. دوست من میاد میگه که باشه، من 206 رو در اختیار شما میذارم، سال بعد ازت میگیرم، ولی میام به خاطر اینکه 1 سال ماشین نداشتم مثلا ازت چه میدونم 50 میلیون میگیرم، من 206 هم رو میدم، 1 سال بعد 50 میلیون ازت میگیرم. من میگم باشه. من چی کار میکنم؟ 206 رو میگیرم، 700 میلیون میفروشم همون لحظه. من 700 میلیون دیگه پول دارم و 1 سال صبر میکنم. اگر تحلیلم درست بود، دیدگاه هم درست بود، بازار میریزه، یعنی به اصطلاح ارزی که من داشتم اصلاح کرده، ولی من سود کردم. چرا سود کردم؟ چون دیگه میتونم 206 دوستم رو 350 میلیون بخرم، 350 میلیون برای من میمونه، 50 میلیونم که بهش قول سود داده بودم، یعنی اون فرد یا دوست من یا صرافی صاحب همون 206 خودش میشه، پولشم 50 میلیونی هم که قرار بود به صورت کارمزد یا کامیشن بهش بدم بهش میدم و این وسط من چقدر سود کردم؟ 300 میلیون سود کردم. حالا اگر شما دیدگاهتون این باشه که بازار میریزه ولی این اتفاق نیفته، میتونه باعث ضرر شما باشه. بازار دو طرفه اینجوریه، یعنی شما میتونید هم پیش بینیتون صعود باشه، وارد قراردادهای خرید بشید که خب میدونید دیگه یه چیز ارزون رو میخرید میره گرون میشه و سود میکنید. معاملات فروش هم به همین صورتیه که خدمتتون گفتم. در اسلاید بعد باید با اصطلاح و مفهوم بازار اسپات و فیوچرز آشنا بشین که خب خیلی مهمه که درک بکنید که بازار اسپات یا بازار فیوچرز چی هستش. ببینید، بازار اسپات بازاری هستش که شما یک کالایی رو میخرید و صاحب اون هستید. عین بورس خودمون،
و اگر شما یک برگ سهام شرکت ایران خودرو رو بخرید یا هر شرکت دیگه، مالک اون قسمت سهامی شرکت هستید. شما اگر در بازار اسپات برید بیت کوین بخرید، مالک اون بیت کوین هستید و یک طرفه هم هست. یعنی یک بازاریه که شما مالک میشید و یک طرفه هم هست. یعنی اگر خواستید توی صرافی یه چیزی رو بخرید، میرید توی قسمت اسپات صرافی این کار رو انجام میدید و میتونید داراییتون رو بردارید ببرید یه جای دیگه، میتونید بذارید توی کیف پولتون، میتونید بذارید توی یه صرافی دیگه و هر کاری که دوست دارید در موردش بکنید که بهش میگن بازار اسپات و یک طرفه هستش. این رو فراموش نکنید که به این صورت هستش که من اینجا براتون نوشتم که به چه صورت هست. ولی ما یک بازار دیگه ای داریم که المان‌های خیلی زیادی داره که بهش میگن فیوچرز یا پرپچوال هم بهش میگن. درستش پرپچواله. ما فیوچرز رو یه مقدار از فارکس ها بردن که بهتره که تو کریپتو بهش بگیم پرپچوال. بازار فیوچرز چیه؟ بازار فیوچرز بازاریه که شما مالکیتی ندارید روی ارز و صرفاً قرارداد، مثال 206 که الان براتون زدم که با صرافی خودتون وارد قرارداد میشید. حالا این قرارداد میتونه قرارداد خرید باشه، میتونه قرارداد فروش باشه. اگر قراردادتون از نوع خرید باشه که بهش میگن قرارداد لانگ، بازار بره بالا شما سود میکنید. اگر قراردادتون از نوع سل باشه، بازار بریزه سود میکنید و این اتفاق رو شما میتونید در بازار فیوچرز داشته باشید. یه تفاوت دیگه ای که بازار فیوچرز با بازار اسپات داره اینه که تو بازار فیوچرز شما میتونید لوریج استفاده بکنید که جلوتر تمام الماناشو میرید توی صرافی بهتون یاد میدم. پس اگر الان زیاد متوجه نشدید، خیالتون راحت باشه، خیلی از این اصطلاحات تا آخر دوره سر جای خودش خیلی بیشتر در موردش صحبت میکنیم. پس بازار فیوچرز یکی از المان‌های دیگه‌ای که به جز دو طرفه بودنش هست، میتونید از لوریج استفاده بکنید و با 2 برابر 3 برابر و من اینجا نوشتم که تا 120 برابر بیشتر از سرمایه خودتون وارد قرارداد و معامله بشید که این امکانیه که صرافی رو به شما میدن. حالا اینکه چه لوریجی استفاده بکنید و چه مقدار از این پول قرضی استفاده بکنید رو جلوتر در سیستم مدیریت سرمایه کامل و جامع در خدمتتون هستیم. قیمت در بازار فیوچرز و اسپات تقریبا شبیه همه. توی صرافی ها خیلی بیشتر در موردش صحبت می‌کنیم که کدوم هستش. شما میتونید هج بکنید توی بازار فیوچرز که باز جلوتر بهتون هج کردن رو میگم. و قراردادهایی که میبندید با صرافی یه زمان انقضا داره و زیاد نمیتونید یه قرارداد باز نگه دارید. به طور مثال مثلا توی فیوچرز کسی قراردادهای بلنده مثلا چه میدونم 6 ماهه باز نمیکنه. معمولا بین 1 تا 2 روز کار خودشون رو انجام میدن. مثلا بیت کوین رو شورت میکنن و دیدگاه نزولی دارن یا لانگ میکنن تا 1 ساعت 2 روز 1 روز و کسی معمولا 3 ماه 4 ماه این کارو نمیکنه و بهتون دلیلش هم در آینده میگم. اصطلاح بعدی که میتونیم بهش اشاره بکنیم بازار خرسی و گاوه. اصلا به طور کلی بیر مارکت و بولیش مارکت. کلن بیر و بول رو نمادی هستن که توی وال استریت و بازارهای جهانی از قدیم الایام بوده و تریدرها به اصطلاح به بازارهای سعودی میگن بازار گاویه، یعنی گاو رو نماد صعود میدونن و خرس رو نماد نزول و ریزش میدونن. اگر یک معامله‌گری گفت بازار خیلی خرسیه، یعنی بازار خیلی نزولیه و قدرت فروشنده ها و قدرت خرس ها خیلی زیاده. چرا به فروشنده ها میگن خرس؟ چرا به خریدارها میگن گاو؟ ببینید گاو موقعی که میخواد حمله بکنه با شاخهای خودش از پایین به سمت بالا ضربه میزنه. خرس موقع حمله کردن با پنجه های خودش از بالا به پایین ضربه میزنه و نماد نزول بازار هست. پس هر جا صحبت از خرس شد منظور خریدارها هستن، هر موقع صحبت از فروش شد یا فروشنده ها شد
ما خرس رو به اصطلاح میگیم. یه وقتی میبینید که میگن که این کندل بریشه یا این کندل بولیشه. یعنی چی؟ یعنی این کندل سعودیه، کندل خریداراست، نماد خریده. یه وقت میگن که این الگوی بریشه. پس هر جایی از اینجا به بعد صحبت از بولیش و بریش شد، میدونید که منظور از بولیش یا بریش چی هستش. خب اصطلاح بعدی پوزیشن هست که شما باید بدونید پوزیشن چیه. قبل از اینکه بدونید پوزیشن چیه، یه مقداری باید بدونید اوردر چیه. ببینید زمانی که ما توی بازار مالی یک چیزی رو میخوایم خرید بکنیم، اول باید اوردر یا قیمت پیشنهادیمون رو بدیم. و ببینید زمانی که حالا اگر تو ذهنتون این حراج ها رو بدونید، یه نفر تصور بکنید یه نفر هستش که میگه من این کالا رو دارم و شما اوردر ست میکنید، میگید که انقدر برای من، 100,000 تومان برای من. یه نفر میاد میگه که 101,000 تومان برای من. اینها دارن اوردر ثبت میکنن، نظر میدن، پیشنهاد میدن و هنوز تراکنش انجام نشده، هنوز خرید و فروشی انجام نشده، توی مرحله اوردره. شما میتونید یک اوردری رو روی بیت کوین بذارید. مثلا من میگم که بیت کوین رو روی 20,000 دلار خریدارم و زمانی این اوردر شما فعال میشه که بیت کوین میشه 20,000 تومان، 20,000 دلار، به خاطر اینکه دارید اوردر ست میکنید. زمانی که این اوردر شما فعال بشه و قیمت بهش برسه، عملا دیگه شما وارد پوزیشن شدید. پس یه مقدار من این دوتا مفهوم رو بگم خدمتتون. ببینید زمانی که هنوز هیچ اتفاقی نیفتاده، شما فقط یه خونه‌ای دیدید، یه کالایی رو دیدید، میگید که به بنگاهدار میگید که این خونه چند؟ میگه که خونه مثلا دارم میگم 2 میلیارد به طور مثال، و شما میگید که من 1 میلیارد و 900 میلیون خریدارم. اوردر ست میکنید و میرید. میتونه بهتون زنگ بزنه بگه فروشنده راضی شده، میتونه هیچ موقع هم زنگ نزنه بگه که راضی نشده و اوردر شما بمونه همونجا. پس این اتفاق میتونه بیفته. وقتی که زنگ بزنه و بگه که این خونه رو با این مبلغ شما میفروشیم، دیگه بعد از معامله که انجام میشه و انتقال سند، دیگه اوردر نیستید، شما دیگه وارد پوزیشن شدید و وارد معامله شدید. دیگه شما پاتون گیره و اگر خونه ارزون بشه شما ضرر میکنید و خونه گرون بشه به خاطر اینکه دیگه صاحب خونه هستید، شما سود کردید. پس تفاوت اوردر و پوزیشن رو خدمتتون گفتم، باز خدمتتون میگم که حتما این توضیحات رو بخونید که ما دو نوع پوزیشن داریم، پوزیشن لانگ و پوزیشن شورت، که اگر شما وارد معامله خرید بشید توی بازار فیوچرز، دارم میگم قراردادتون و دیدگاهتون خرید بازار، صعود شدن بازار باشه، به اصطلاح میگن لانگ پوزیشن. و اگر در معامله فروش باشید بهش میگن شورت پوزیشن و دیدگاهتون نزول بوده، قراردادی که با بازار بستید قرارداد فروش بوده. باز هم هر کدوم از اصطلاحاتی که متوجه نشدید، دو تا دیدگاه داریم. در آینده خیلی بیشتر در موردش صحبت میکنیم، پس نگران نباشید و اگر جای سوال داشتید حتما بپرسید، در خدمتتون هستم. امیدوارم که تا اینجا کار خوب دوره خوب رو دیده باشین و موفق باشین. روزتون بخیر باشه، پرسود و پربرکت باشید.